ما در این ویدیو امروز میخوایم موضوعاتی که ما قبلا یک پروژه داشته باشیم، پروژه خود انتخاب میکنیم یا مثلا این پروژه باشه، مثلا میبینیم که چندین پروژه رو ما دیگه امپورت کرده باشیم که از اینا مثلا استفاده میکنیم. درست است؟ خب کاری که میخوایم انجام بدیم این است که بعضی ویدیو هست ما ویدیو رو میخوایم برای کسی دیگه ترانسفر بکنم، روان بکنم و میخوایم در کامنت خود در ویدیو خود کامنت داده باشیم. پس به این خاطر ما به خاطر اینکه کامنت اضافه بکنیم در ویدیو خود ما مارکر ایجاد میکنیم. درست است؟ پس مارکر به خاطر تولزی است که از او استفاده میکنیم یا پوینتری است که در جای ما مارکش میکنیم و اونجا کامنت خود میدیم. مثلا در قسمت ویدیو رو چنج میکنیم، دوباره نشون میکنیم که این با این مشخصات چنج شده و جای راون میکنیم که دوباره به شکل راون میکنیم تا که باز دوباره اونا فاینال بکنه اونا را. خب با این خاطر ارگو بخواید در هر قسمت از ویدیوتون شما کدام کامنت داشته باشین با شما از مارکر استفاده میکنین. درست است؟ پس به این خاطر ما یک ویدیو داریم. این ویدیو ما به طور مثال فکر بکنین این ویدیو باشه و در این ویدیو خود ما مثلا اینا رو پلی میکنیم، میخوایم که در اینی سکشن از اینا اینی یک چیز اضافه کنیم، کامنت بدیم. کامنت شما مثلا میتونید در این قسمت بیاین که بگید اد مارکر یا ام پرس میکنین. درست است؟ این که اد میکنین برای شما دیگه یک مارکر انداخت. متوجه هستین؟ وقتی که این که تو پلی میکنی میری مثلا ببین پیش میره ولی اون مارکر تو در این قسمت برای تو ماند. درست است؟ اون مارکر دیگه ماند. اینا این فقط برای شما نشان میده که در دقیقه چندم امیر شما انداختین. سر دبل کلیک میکنین برای شما ویزارد خود باز میکنه. وقتی که ویزارد باز شد دیگه نام امو کامنت خود برش میتیم. مثلا چه قسم نام داشته باشه، مثلا برش میگیم که تاک 1 یا مثلا برش میگیم که سیکونس 001. در کامنتش چی نشون میکنیم که starting of effect نقطه چیزی که باز تو برش نشون میکنید. درست است؟ اگر میخواستین که دمیجا برای شما در ویدیو دمی سکشن برای شما اد شوه اوکی میکنین، در غیر از او کنسلش میکنین. درست است؟ با پریویو میکنین مثلا چندین داشته باشین شما ارگا مثلا بخواین که اوکی بکنین و اینا در یک کاتگوری برای ما میاد. وقتی که ماوس شما یک نفر میبینه ویدیو رو میبینه که ما ویدیو در کجا کامنت داریم، کامنت ها از معلوم میشنی. درست است؟ ماوس که سر از میاره برای شما میگه که سیکونس شماره 001 دو چی نشه کرده در قسمت پایین پیامشون براتون شده starting of the effect. دوباره سر دبل کلیک میکنین میتونین شما او ریدیت بکنین. درست است؟ و همچنان شما بخاطر بهبود کارتون مثلا آمدین در این شرط نیست مثلا شما در یک جای داده باشین، اینجا میین یک کامنت دیگه هم اد میکنین، یک مارکر دیگه هم میندازین. خب همین ترتیب فکر کنید در این ویدیو شما مارکر دارین، در این ویدیو شما مارکر دارین و این مارکر ما میخوایم که مثلا از شیوه استفاده بکنم که این ویدیوهای خدا یا تمام از این ویدیو را سلکت میکنم. وقتی که سلکت کردم این درگ میکنم کلشون میارم به این طرف. اما مشکلی که دیگه برای من رخ میده این است که مارکر انتقال نمیکنه. همیشه خب ویدیو را مردم می طرف میکنن انتقالش میتونی مثلا یگان جایش کات میکنه، کمش میکنه، زیادش میکنه، ترانسفرش میکنه از یک سکشن به دیگر سکشن. این اگه کامنتش که ترانسفر نشه خب یک مشکل بر ما خلق میکنه. درست است؟ مشکل خلق میکنه. پس به این خاطر ما میخوایم که از یک موضوع رو بتونیم حل کرده بتونیم. چه قسم حل میشه؟ خب ما یک کار میکنیم که کامنت خود دبل کلیک میکنیم سر از اینا برش میگیم که چی کو برام دیلیت. این دیلیت میکنیم. حالا که دیلیت کردم ما میخوایم که مثلا در این ویدیو خود در این قسمت در این سکشن ما کامنت داشته باشم. چی داشته باشم؟ کامنت. چی کار میکنم؟ سر این ویدیوتون دبل کلیک کنیم. درست است؟ ایشو نمیخوایم، اینی رو میخوایم. درست است؟ دبل کلیک میکنیم این ویدیو رو برام دیگه میاره. این سکشنش انتخاب میکنیم مثلا در کدام بخش در کدام جای ما از اینجا میتونیم سلکت بکنیم بگیم که در این قسمت یک کامنت داشته باشیم. در این قسمت میگیم که برام چی بدی؟ یک مارکر بدی. مارکرتون شما دیگه کم میکنین، زیاد میکنین، متن برش نشون میکنین، لوکیشنش تغییر میکنین، نشون میکنین مثلا سیکونس 002. درست است؟ و اینجا نشون میکنیم که end of effect. میگم اوکی. در قسمت ای برای ما چی شد؟ زایمه شد. اینا رو هر وقت که شما ببینین اتومات دیگه بر شما خود آمده. ارگا بخواین شما به طور مثال انتخاب بکنین مثلا امی ویدیو رو ما میخوایم مکمل کلشون موو بکنم مثلا کش میکنم این طرف و افکت کدیش میاد نمیاد، کامنت کدیش میاد نمیاد. میانی؟ پس اینجا تونستیم ما مشکل خود چی بکنیم؟ حل بکنیم. پس بهتره است که
کامنت های ما یا مارکرهای ما که خود ویدیو یا که خود آدیوی ما باشه، نه اینکه یک فریم در جای قیدش بکنید و کامنت ما در اونجا باشه. مثلا ضرورت میشه بعض اوقات برای شما میگه که فیلمایی را که ادیت میکنین در هر دقیقات یک افکت زوم داشته باشه. یک سکشن که دیگه سکشن که وصل میشه، مثلا اگر وصل هم نمیشه که 10 دقیقه شد، درست است 10 دقیقه بعد یک دفعه خود ویدیو یک زوم اوت زوم این یا زوم اوت بده، یک دم از ثانیه پشت سر یک ثانیه دیگه تو بسیار خوب تو در روی اسکرین خودم تو بیارم زوم کنه خدا. یا مثلا یک افکت باشه که ترانزکشن باشه، مثلا ترانسفر بکنم یا یک سفر رو تو جای وجه تبدیل بکنم. تو اینی کارا رو چی میکنی؟ برای یک نفر همیشه خود نمیشه که زنگ بزنی بگید چند دقیقه تو کو چند دقیقه تو. ویدیو رو برای شما میکنی، در ویدیو مثلا دیگه فریم قید میکنم، در فریم 10 اومدم دیگه دیگه دخصی ویدیو نیست دیگه. در فریم 10 اومدیم باز میایم یک کامنت میتیم، باز فرند 20 کرافتیم باز یک کامنت میتیم بگیم که دیگه از این افکت بده، دیگه از این افکت بده، دیگه از این افکت بده. او ویدیو که بهش نفر رفت او مووی رو کی طرف انتقال میده، برای او در کامنت ها تغییر نمیکنه. چرا که تغییر نمیکنه؟ برایش گفته باشه که در این قسمت فقط در دقیقه دوم تو این یک افکت پخت یا یک تایتل بده یا یک ساب تایتل بده یا یک چیز بده. به این خاطر ما به خاطر اگر بخوایم که فریم قید بکنیم باز در فریم ها میتیم، اگر بخوایم که نه در خود ویدیو در یک سکشنش باشه باز میایم از این طریقه از سورس سکانس خود چی میکنیم و موضوع رو برش یک مارکرات میکنیم و اون مارکر بر خود میگیره. خود در صورتی که شما مثلا یک مارکر دیگه هم در یک سکشن دیگه داشته باشین، مثلا بخوایم تو این قسمت رو یک مارکر که دیگه هم اضافه بکنیم، چند مارکر شد برای ما؟ 2 مارکر نی؟ ببینین اردوش انتقال میکنه نمیکنه؟ میکنه؟ پس ایش متن نداره ولی ایش یک متن رو شک کردیم برای ما یک سکانسش 002 شما یعنی یک اند اف افکت است. به این ترتیب شما انتخاب کردن میتونیم. اینا هر کدوم از اینا رو شما سر دبل کلیک میکنین، متوجه هستین؟ یا مثلا اینجا دبل کلیک میکنین برش میگن کی رو برای ما چی کو دیلیت کو. وقتتون بسیار ضایع میشه. فقط چی کار میکنیم؟ میایم در مینوی مارکر انتخاب میکنیم، برش میگیم که کلیر چی کرنت مارکر یا آل مارکرز. بعد هر مارکری که دمی سکانس ما باشه او ریشه میکنه برای ما کلیرش میکنه. این بود موضوعاتی که ما سر کده مارکرها استفاده کردیم. مارکرها وظیفه‌ش اینه یک چیزی بود و بازم خلاص براتون میگم این است که ویدیو رو یک جای داون میکنیم برای کسی و میخوایم که اون کامنت یگان قسمت از ویدیو داشته باشه، درست است؟ امور تطبیق این بود موضوع دیگه ما که ما که خود پرمیر بعض نویگیشن ها فکر بکنین که پروژه بسیار زیاد پروژه بسیار گیج کننده و بسیار کمپلکس پروژه داشته باشه. مثلا هر کدام از اینا ببینین سنه های بسیار هم تو طولانی مثلا چندین کلیپ و چندین سنه و اینا با هم یک جای باشن. شما به خاطر از اینا وقتتان نمیخواین که وقتتان ضایع شوه، از شیوه های استفاده میکنین که بتونین شما کمک هم مشکل خود حل بکنین و هم بتونین یگان کارهای دیگر انجام بدین. خب ما چی میکنم؟ ما میخوایم سی تی آی خودم میپلم. The CTI امی current time indicator کس برای ما نشان میده که مثلا ما در کدام سکشن هستیم، در کدام منطقه هستیم، در کدام سکند هستیم، درست است؟ ما این رو کش میکنیم میگم ما رو برده این قسمت اول یا برو مثلا در قسمت آخر برو یا مثلا در کجا. تو اگر پروژه بسیار زیاد باشه برای ما کنفیوز کننده است، ما نمیتونیم که جایی را پیدا بکنیم، درست است؟ باز شما به خاطر بهبود کارتون ایت کار میکنید که میتونید که مثلا پروژهتون یک دم میخواین بسیار کوچک میکنین، باز ایتونه ترانسفر میکنین. باز در صورتی که ویدیو زیاد داشته باشین شما یا مثلا پروژه چندین پروژه باشه، باز این حالت هم برای شما کافی نیست و نمیتونین که از این حالت هم شما استفاده بکنین. یا که مثلا وقتتون ضایع میشه که دوباره یک دفعه خرد کنین، بازی رو دوباره در سایزی که قبلا خواسته باشین در اون سایز ببرینش. باز بهتره می است که فقط سایز بتونین که از این قسمت خرد کلان بکنین، این در قسمت آخر برسونین که کل حالت ها رو برای خود بگیره. از این قسمت میتونین شما بگین که مثلا در کدام ویدیو کجا برو. توجه هستین؟ این ساده ترین طریقه است که ما میتونیم که از اونها استفاده بکنیم. مثلا در این ویدیو برو، در این ویدیو برو، در هر جایی که مزارات داشتیم در اون قسمت خواهی چی میکنیم؟ موضوع میمونیم و می سی تی آر ما چی میکنه؟ حرکت میکنه. این بود نویگیشن که یعنی موومنتی که ما داشتیم در خود مثلا سکشن های ویدیو، مثلا از این سکشن حرکت کدو سکشن دو سکشن برو. این موضوعاتی بود که موضوع درس امروز بعدی ویدیوهای بعدی رو با شما ببینیم.